سلام دوستای گلم، امشب اومدیم آبادگران، یکی از مناطقی که در مرتفع ترین قسمت های مشهد قرار داره. اینجا هم تجاری، هم مسکونی، هم محل هایی داره برای تفریح و یا اتاق های موقت که هم از این ویوی عالی میشه استفاده کرد، هم هوای بسیار عالی داره. بریم گوشه ای از این منطقه رو بهتون نشون بدم. خب همونجوری که ملاحظه میکنید اینجا کافی شاپ داره، رستوران داره، فست فود داره و سرویس بهداشتی و ویوی بسیار عالی رو به شهر داره و اسمش رو گذاشتن آسمان شهر که واقعا محل دنجیه برای تفریح و یا اتاقهای موقت. این طرف هم که همونجوری که ملاحظه میکنید کلن کوه و این طرفی هم بریم که برج‌های مسکونی و تجاریش هم بهتون نشون بدم. خب از این سمت که میریم بیشتر برج‌های مسکونی رو میبینید که همشون در دامنه های کوه ساخته شده با طبقات کم و یا زیاد. این جلومون یک رستوران بسیار شیک و معروف هست که غذاهای خیلی عالی داره و خب مشتریاش از سر تا سر شهر و یا مسافرانی که قبلا اومده باشن اینجا و تجربه این مکان رو داشته باشن حتما یه سری به اینجا میزنن. اینجا همونجوری که عرض کردم رستوران و کافی شاپ. یک هایپر مارکت بسیار شیک و لوکس هم در کنار رستوران هست. به سمت بالا که میریم بیشتر دیگه مسکونی میشه و اینجوری که ملاحظه میکنید این طرف هم که خب نماهای بسیار عالی و ویوی رو به شهر داره که میشه گفت تقریبا یه چیز در حدود 80% شهر مشهد زیر پاست از اینجا. آبادگران به دلیل ارتفاعی که داره از سطح شهر و میشه گفت در نقطه بالایی ساخته شده، خب یک منطقه‌ایه که همونجوری که بارها گفتم شهر کلن زیر پاست. این منطقه همونجوری که میبینید یک اتاقهای چوبی ساخته شده. اینا برای اتاقهای موقته که شما میتونید برید جای دفتر مجموعه و این اتاقها رو به صورت روزانه یا ساعتی کرایه کنید و اینجا اتاق کنید. هم رو به شهر و ویوی خوبی داره، هم خب اتاقای قشنگی همینجوری که ملاحظه میکنید.
خب اینجا تقریبا مرکز منطقه است که مجتمع توریستی و رفاهی آبادگران دفترشون اینجاست. شما اگه بخواین تو این منطقه مسکونی و یا تجاری بگیرید باید به اینجا مراجعه کنید. انتظامات هم همینجاست و یا اگر برای تفریح به این منطقه اومدینم از امکاناتش میتونید از اینجا رزرو کنید و تهیه کنید. خب همونجوری که ملاحظه کردید آبادگران مخصوصا در شبها ویوی فوق‌العاده زیبایی داره و هوای بسیار مطلوب. ناگفته نماند که هم از بزرگراه کلانتری و هم از بزرگراه نماز ورودی و خروجی داره. زمین بازی و باشگاه ورزشی هم داره، ولی ما چون دیر وقت اومده بودیم تعطیل بود و نشد ازش فیلم بگیریم و الان از بزرگراه کلانتری داریم خارج میشیم. حتما اگر به مشهد اومدید به اینجا یک سر بزنید.